چون همیشگی درس امروزه رو نیز با quote of the day یعنی سخن روز آغاز میکنیم و سخن روزی درس امروزه همون چنین است. The best time to plant a tree was 20 years ago. The second best time is now. Ancient Chinese proverb. ترجمهش به زبان تاجیکی می شود: بهترین زمان برای کشت درخت 20 سال پیش بود. دومین زمانی بهترین همین حالا است. مقاله باستانی چینی. و آمدیم به قسمت watch to watch یعنی چی تماشا کنیم. توصیه درس امروزه ما این فیلم تصویری The Wild Robot یعنی ربات وحشی یکی از فیلم های تصویری دوست داشته من می باشد و نام فیلم تصویری چقدر که گفتم The Wild Robot. سال برآمدش سال 2024 می باشد. مقدار دقیقه هایش 102 دقیقه می باشد و سویه زبان انگلیسیش باشد A2 و B1 باشد. برای بعضی ها A2 و یا B1 شاید نافهمه باشد. A2 این سویه آغاز و یا سویه الیمنتری می باشد و B1 باشد سویه میانه. یعنی سویه این فیلم تصویری میان آغاز و میانه است. اگر بگید که از کجا تماشا کنیم، در دلخواه براوزر نام فیلم تصویری را نوشته بعد از آن کلمه watch می نویسید. اگر خواهید که با زیرنویس تماشا کنید with subtitles می نویسید. و یا با تلگرام ما در آمده از تلگرام ما پیوند فیلم را گرفته می توانید. New words کلمه های نو: wife زن، husband شوهر، thief دزد، knife کارد. در اینجا حرفی که تلفظ نمی شود. dish طبق و کاسه، match گوگرد، box قوطی، tomato پومیدور، potato کارتوشکا، backpack سمکه، tray طبق و یا پدناس، composition انشا، lady خانم، gentleman جناب، leaf برگ، life حیات، fall autumn تیرماه، bush بوته، male مرد، female زن، terrible دهشتناک. در اینجا درس امروزه ما با پایان رسید. لطفاً اگر به کانال ابونه نشده باشید ابونه شوید، با نوار لایک گذارید، فکر و عقیده های خود را برای بهتر کردن صفت درس ها در شرح ها نویسید. این نوار را با دوستان و نزدیکانتان روان کنید تا آنها نیز از درس های ما با خبر شوند و برای اولین شده خبردار شدن از درس های نو زنگوله را زیر کنید. از همه شما برای تماشای نوارهای ما تا آخر منت دارم. لطفاً با ما باشید و با ما زبان انگلیسی را آسان و رایگان آموزید.